ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز یاد دارند که در گفتار پیشین کیسرای نوشین روان بر روم لشکر کشید، شهرستان شوراب و دیژه را با نام آرایش فتح کرد و گنج فراوان به دست آورد. سپس با پهلوان نامدار روم فرفوریوس کارزار کرد، نیمی لشکرش را کشته و نیمی را گرفتار کرد و به دیژه قالینیوس رسید که سری باره او عقاب نمیدید. حال این شهرستان را هم چندان خراب کرد که مردمش انجمن آراستند و نزدش آمده بخشش خواستند. بعد کسرای نوشین روان شهر انطاکیه را گرفت و از حسنش چنان ماند در شگفت که فرمود همه خوبیش یاد کنند و شهر همسان آن بنیاد کنند. شهر نو را زیب خسرو نام داد و جهان دیده ترسای را در آن شاه کرده راه عزم و رزمش را دوام داد. این هنگام قیصر روم برای بخشش کس فرستاد و شاه ایران شرطها نهاد که هر سال قیصر باید برش 10 چرم گاو گنج نثار کند و یمن را به حال خودش واگذار. پس آن حکایت کردیم که کیسرا را از زن مسیحیش پسری بود با نام نوشزاد. دل به کش مادرش سپرد و از این رو با امر شاه در زندان شهر جندشاپور عمر به سر می برد. چون شنید که کیسرا بیمار است، همگونه های خود را جمع آورد، دیوانه ها را از بند آزاد کرد، در پیندار لشکر کشید و جندشاپور را به قیصر روم بخشید. کیسرا از این فتنه ها آگاه شده دبیر را خواست تا به مرزبان مداین نامه کند که نوشزاد را گرفتار و جهان را ایمن از این هنگامه کند. گفتار امروزه امان از آن نامه است و ادامه آن هنگامه. گوینده ها نظر یزدانی، صباحت قاسم، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده و گلرخسار صفی. نامه نوشین روان برام برزین، نگهبان مرز مداین، درباره گرفتار کردن نوشزاد. یکی نامه بنوشت پر داغ و درد، پراژنگ رخ، لب پر از باد سرد. نخستین بران آفرین گسترید که چرخ و زمان و زمین آفرید.
نگارنده خور و کیهان و ماه، فروزنده فر و دیهیم و گاه. ز خاشاک ناچیز تا پشت پیل، ز گردی دمی مور تا رود نیل. اگر چند به میان سندان روند، همه زیر فرمان یزدان روند. نفرمان او را کرانه پدید، نزو پادشاهی بخواهد برید. بدانستم این نامه ناپسند، که آمد ز فرزند چندین گزند. وزان پرگناهان زندان شکن، که گشتند با نوش زاد انجمن. چون این روز گر چشم دارد کسی، سزد گر نماند به گیتی بسی. که جز مرگ را کس ز مادر نزاد، ز کسری به آغاز تا نوش زاد. پی پشه و مور تا شیر و کرگ، رها نیست از چنگ و منقار مرگ. زمین گر گشاده کند راز خویش، نماید سرانجام و آغاز خویش. کنارش پر از تاجداران بود، برش پر ز خون سواران بود. پر از مرد دانا بود دامنش، پر از خوب رخ چاک پیراهنش. چو افسر نهی بر سرت برچه ترگ، بر او بگذرد پر و پیکان مرگ. سخن آن که در نماند کسی، به مرگی پسر شاد نبود بسی. گروهی که یارند با نوش زاد، که جز مرگ کسری نگیرند یاد. اگر خود گذر یابد از روزی بد، به مرگی کسان شاد باشد سزد. و دیگر که از مرگ شاهان داد، نگیرد کسی یاد جز بد نژاد. سری نوش زاد ارز ما بازگشت، چونین دیو با او هم آواز گشت. نباشد بر او پایدار این سخن، برافروخت چون خواست آمد ببون. نبایست که از نزد ما پایگاه، بدین آگهی خیره گردد تباه. اگر تخت گشتی ز کسری تهی، همو را بودی تاج شاهنشهی. چون این بود خود در خوری کیش اوی، سزاوار جانی بداندیش اوی. از این بر دل اندیشه و باک نیست، وگر کیش فرزند ما پاک نیست. وزان خواسته کو تبه کرد نیز، همه بر دل ما نسنجد به چیز. هر آن کس که با او به هم ساختند، و زازرم ما دل بپرداختند. بداندیش و بدکار و بدگوهرند، بدین زیر دستی نه اندر خورند. از این دست خار است بر ما سخن، ز کردار ایشان تو دل بد مکن. مرا ترس و باک از جهان داور است، که از دانش برتران برتر است. مبادا که شد جان ما ناسپاس، به نزدیک یزدان نیکی شناس. مرا داد پیروزی و فرهی، فزونی و دیهیم شاهنشهی. سزای دهش گر نیایش بودی، مرا بر فزونی فزایش بودی. نه از پشت من رفت یک قطره آب، به جای دیگر یافت آرام و خواب. چو بیدار شد دشمن آمد مرا، بترسم که رنج از من آمد مرا. اگر گاهی خشمی جهاندار نیست، مرا از چنین کار تیمار نیست. همان کس که با او شدند انجمن، همه زار و خوارند بر چشم من.
از آن نامه کز قیصر آمد بدوی، همه آب تیره در آمد بجوی. از آن کو هم آواز و هم کشی اوست، گمان بود که قیصر بتن خویشی اوست. کسی را که کوتاه باشد خرد، به دینی نیاکان خود ننگرد. پسر آن بود به که دینی پدر، بگیرد نیازد به کینی پدر. گر این بخرد سر بپیچد ز باد، به دشنام او لب نباید گشاد. که دشنام او ویژه دشنام ماست، که او از پی و خون و اندام ماست. تو لشکر بیارای و برساز جنگ، مدارا کنند در میان و درنگ. وریدون که تنگ اندر آید سخن، به جنگ آید او هیچ تندی مکن. گرفتنش بهتر ز کشتن بود، مگرش از گنه بازگشتن بود. با آنی که از سرو آزاد رست، به آبی خرد بایدت خاک شست. وگر خار گیرد تنی ارجمند، به پستی نهد روی سروی بلند. سرش برگراید ز بالین ناز، مدار ایج از او گرز و شمشیر باز. گرامی چه خاری کند آرزوی، نشاید جدا کردن او را ز خوی. یکی ارجمندی بود گشته خوار، که با شاه گیتی کند کارزار. تو از کشتن او مدار ایج باک، چو خونی سری خویش جوید به خاک. سوی کیش قیصر شتابد همه، ز دیهیم ما سر بتابد همه. عزیز شود زار و خوار و نژند، گزیده تباهی ز چرخی بلند. بدین داستان زد یکی مهرنوش، پرستاری باهوش و پشمینه پوش. که هر کو به مرگی پدر گشت شاد، ورا رامشی زندگانی مباد. تو به تیرگی روشنایی مجوی، که با آتش آب اندر آید به جوی. نه آسانی دید بیرنج کس، که رسمی زمانه برین است و بس. تو با چرخ گردان مکن دوستی، که گه مغز یابی و گه پوستی. چه جویی ز کردار او رنگ و بوی، بخواهد ربودن چو بنمود روی. بدانگه بود رنج و بیم و گزند، که گردون گردان برآرد بلند. سپاهی که هستند با نوش زاد، کجا سر بپیچند چندین ز داد. تا آن را جز از باد و بازی مدان، گزافی جهان بین و رازی مدان. هر آن کس که ترساست با لشکرش، همه از پی کیش پیچد سرش. چنین است کیشی مسیحا که دم، زنی تیز و گردد کسی زان دژم. نه بر رای و راهی مسیحا بود، به فرجام خصمش چلیپا بود. و دیگر کیند این پراکندگان، بدآموز و بدخواه و کاوندگان. از ایشان یکی را به دل ترس نیست، دمی باد با رای ایشان یکیست. به جنگ ار گرفته شود نوش زاد، بر او این سخنها مکن ایج یاد. نباید که آزار یابد تنش، شود آن زمان رخنه پیراهنش. که پوشیده رویان ما در جهان، سر آرند بر خویشتن در نهان. هم ایوان او به
که زندان بود، هر آن کس که او را به فرمان بود. در گنج یک سر بدو در مبند، وگر این چنین خار گشت ارجمند. ز پوشیدنی ها و از خوردنی، ز افکندنی هم ز گستردنی، برو هیچ تنگی نباید به چیز، جز این آن سخنها نیرزد به نیز. وزان مرزبانان ایرانیان، هر آن کس که بستند با او میان. چو پیروز گردی مپیچان سخن، میانشان به خنجر بدو نیم کن. هر آن کس که او دشمنی پادشاست، به کام نهنگش سپاری رواست. جزان هرچی ما را به دل دشمن است، ز تخمی جفا پیشه آهرمن است. ز ما نیکویی ها نگیرند یاد، تو را آزمایش بس از نوش زاد. همه پیش ما پارسایان بودند، ز بادافره ما هراسان بودند. ز نظاره هر کس که دشنام داد، زبانش بجنبید بر نوش زاد. بدان ویژه دشنام ها خواستند، به هنگام بد گفتن آراستند. مباشند در این نیز هم داستان، که بدخواه راند چنین داستان. گر او بی هنر شد هم از پشت ماست، دلی ما بر این داستان بر گواست. زبانی کسی کو به بد کرد یاد، وز او بود بیداد بر نوش زاد. همه داغ کن بر سری انجمن، مبادش زبان و مبادش دهن. کسی کو بجوید همه روزگار، که تا پست گردد تنی شهریار. به کار آورد کژی دشمنی، بداندیشی و کیش آهرمنی. بدین پادشاهی نباشد رواست، که فری پسر افسری چهر ماست. جنگ ساختن رامبرزین با نوشزاد و پند دادن پیروز نوشزاد را. نهادند برنامه بر مهر شاه، فرستاده برگشت پویان براه. چو از ره سوی رامبرزین رسید، بگفت آنچه از شاه کسری شنید. چون این گفته شد نامه او را بداد، به فرمان که فرمود با نوشزاد. سپه کردن و جنگ را ساختن، و از آزرم او مغز پرداختن. چون نامه برخواند مردی کهن، شنید از فرستاده چندی سخن. بدانگه که خیزد خروشی خروس، ز درگاه برخاست آوای کوس. سپاه بزرگ از مداین برفت، بشد رامبرزین بری جنگ تفت. پس آگاهی آمد سوی نوشزاد، سپاه انجمن کرد و روزی بداد. همه چاسلیقان و بطریق روم، که بود اندران مرز آباد بوم. سپهدار شماس پیش اندرون، سپاهی همه دست شسته بخون. برآمد خروش از دری نوشزاد، بجنبید لشکر چو دریا ز باد. به هامون کشیدند یک سر ز شهر، پر از جنگ سر دل پر از کین و زهر. چو گردی سپاه رامبرزین بدید، بزد نای رویین و صف برکشید. ز گردی سواران و خونی سران، گراییدنی گوزپایی گران.
دلی سنگ خارا همی بردرید، کسی روی خورشید تابان ندید. به قلبی سپاه اندرون نوش زاد، یکی ترگ رومی به سر برنهاد. سپاه بود از چاسلیقان روم، که پیدا نبود از پی نعل بوم. تو گفتی مگر خاک جوشان شده است، هوا بر سری او خروشان شده است. زره دار گردی برآمد دلیر، کجا نام او بود پیروزی شیر. خروشی کی نام ور نوش زاد، سزد گر نپیچی سرت را زداد. مکن رزم با لشکری شهریار، که گردی پشیمان از این کارزار. بگشتی زدینی کیومر رسی، هم از راه هوشنگ و تحمورسی. مسیحی فریبنده خود کشته شد، چو از دین یزدان سرش گشته شد. زید دین آوران دینی آن کس مجوی، که او کار خود را ندانیست روی. اگر فری یزدان بدو تافتی، جهود برو دست کی یافتی. پدرت آن جهاندار آزاد مرد، شنیدی که با روم و قیصر چی کرد. تو با او کنون جنگ سازی همی، سرت با آسمان برفرازی همی. بدین چهری چون ماه و این فر و بورس، بدین شاخ و این یال و این دست و گورس. نبینم خرد هیچ نزدیک تو، چونین خیره شد جان تاریک تو. پدر زنده و پرجویای گاه، چگونه بود نیست آیین را. گر او بگذرد تا جویی رواست، کنون رزم او جستن از تو خطاست. دریغ این سر و تاج و نام و نژاد، که اکنون همه داد خواهی بباد. تو با شاه کسری بسنده نیی، اگر شیر و ببری دمنده نیی. چو دست و اینانی توی شهریار، بر ایوان شاهان ندیدم نگار. چو پای و رکاب و بر و یال تو، چونین شورشی جنگ و کوپال تو. نگارنده چونین نگار ندید، زمانه چو تو شهریار ندید. بدین کودکی جان کسری مسوز، مکن تیر این تاجی گیتی فروز. پیاده شو از شاه زینهار خواه، به خاک افکن این گرز و رومی کلاه. اگر دور از در یکی باد سرد، نشاند بروی تو بر تیره گرد. دلی شهریار از تو بریان شود، زی روی تو خورشید گریان شود. بگیتی همه تخم زفتی مکار، ستیزه نخوب آید از شهریار. گر از راه من سر به یک سو بری، به تندی گرایی و کنداوری. بسی پند پیروز یاد آیدت، بسی از جگر سرد باد آیدت. چونین داد پاسخ ورا نوش زاد، که ای پیر فرتوتی سر پر ز باد. ز لشکر چو من زینهاری مخواه، سرافراز گردان و فرزند شاه. مرا دین کسری نباید همی، دلم سوی مادر گراید همی. که دینی مسیحا شد آیین او، نگردم من از فر و دین او. مسیحای دیندار اگر کشته شد، نفری جهاندار از او گشته شد. سوی پاک یزدان بشد باز پاک، بلندی گزید او از این تیر خاک.
اگر من شوم کشته بس باک نیست، که زهریست کش هیچ تریاک نیست. رزم رامورزین با نوشزاد و کشته شدن نوشزاد. بگفت این سخن پیش پیروزی پیر، بپوشید روی هوا پر تیر. برفتند گردان لشکر ز جای، خروش آمد از کوس و از کرنای. چو آتش سپهبد برانگیخت اسب، بیامد به کردار آذرگشسپ. چپی لشکری شاه ایران ببرد، و پیشی سپه بر نماند ایچ گرد. فراوان ز گردان لشکر بکشت، از آن کار شد رام بر زین درشت. بفرمود تا تیر باران کنند، هوا چون تگرگی بهاران کنند. بگرد اندرون خسته شد نوشزاد، بسی کرد از آن پند پیروز یاد. بیامد به قلب سپه شد چو گرد، تن از تیر خسته رخ از درد زرد. چونین گفت پیش دلیران روم، که جنگ پدر خوار و زار است و شوم. بنالید و گریان سقف را بخواند، سخن هرچه بودش به دل در براند. بدو گفت که این روزگار دژم، ز من بر من آورد چندین ستم. کنون چون به خاک اندر آمد سرم، سوار برافگن سوی مادرم. بگویش که رفت از جهان نوشزاد، سر آمد بر او روز بیداد و داد. تو از من مگر دل نداری برنج، که این است رسم سرای سپنج. مرا بهره این بود از این تیره روز، دلم چون بودی شاد و گیتی فروز. نزاید به جز مرگ را جانور، اگر مرد خواهی غم من مخور. دل من ز کشتن پر از دود نیست، پدر بدتر از من که خشنود نیست. مکن دخمه و تخت و رنج دراز، بر رسم مسیحا یک گور ساز. نه کافور باید نه مشک و عبیر، که من زین جهان خسته گشتم به تیر. بگفت این و لبها به هم برنهاد، شد آن نامور شیر دل نوشزاد. چو آگاه شد لشکر از مرگ شاه، پراکنده گشتند هر سو سپاه. چو بشنید کو کشته شد پهلوان، گریوان به بالین او شد دوان. از آن رزمگه کس نگشتند چیز، نبودند شاد و نبردند چیز. ورا کشته دیدند و افکنده خار، سکوبای رومی سرش بر کنار. همه رزمگه گشت از او پرخروش، دلی رام برزین پر از درد و جوش. ز اسقف بپرسید که از نوشزاد، وز اندرزهایش چی داری به یاد؟ چنین داد پاسخ که جز مادرش، برهنه نباید که بیند سرش. تنی خویش چون دید خسته به تیر، ستودان نفرمود نه مشک و عبیر. بر رسم مسیحا کنون مادرش، کفن سازد و گور و پوشد سرش. نه افسر نه دیبای رومی نه تخت، چو از بندگان دید تاریک بخت. کنون جان او با مسیحا یکیست، همان است کین کشته بردار نیست.
مسیحی به شهر اندرون هر کی بود، نماند ایچ ترسا بر رخ ناشخود. خروش آمد از شهر و هر مرد و زن، که بودند یک سر شدند انجمن. که شد شهریار دلیر و جوان، دل و دیده شاه نوشین روان. به تابوت از آن دشت برداشتند، 3 فرسنگ بر دست بگذاشتند. چو آگاه شد زان سخن مادرش، به خاک اندر آمد سر و افسرش. ز پرده برآمد برهنه براه، برو انجمن گشت بازارگاه. سراپرده گردش اندر زدند، جهان همه خاک بر سر زدند. چو تابوت بر شهر نزدیک شد، ز گرد سپه روز تاریک شد. ز پرده برهنه در آن مادرش، بیامد پر از خاک فرق و سرش. به فندق همه برگ گل را بخست، به موی بریده میان را ببست. خروشان برآمد بر مرد ساج، همی گفت زاری خداوند تاج. برافگندنت تن برافگنده باد، به چنگال شیران تنش کنده باد. بری سیم رنگت به آهن کی خست، که بادش بریده به شمشیر دست. سزد گر بدین دهر نفرین کنم، من از درد تو خاک بالین کنم. نخواهد جهان بی تو مادر کنون، همکنون چو تو غرقه گردد به خون. ز خادم یک تیغ بیستد چو آب، که در زد جگرگاه خود در شتاب. پرستندگان زود در آویختند، یکی رستخیز برآویختند. ز بس زاری و تاب بی توش گشت، به خاک اندر افتاد و بیهوش گشت. گرفتند تابوت از استر به زیر، بزرگان برو برگریستند دیر. به رسم مسیحا و آیین روم، نهادند صندوق در خاک شوم. به خاکش سپردند و شد نوش زاد، ز باد آمد و ناگهان شد به باد. همه جند شاپور گریان شدند، ز درد دل شاه بریان شدند. چی پیچی همی خیره در بند آز، چو دانی که ای در نمانی دراز. گذر جوی و چندین جهان را مجوی، گلش زهر دارد به خیره مبوی. مگردان سر از دین و از راستی، که خشم خدا آورد کاستی. چونین گفت دین آوری تازیان، که خشم پدر جانت آرد زیان. پدر کس پسر هیچ ناخوش ندست، بدان کام پسر تخم بار بد است. میازار هرگز روان پدر، اگر چند از او رنجت آید به سر. چو ایمن شوی دل ز غم باز کش، مزن بر دلت بر ز تیمار تش. گرت هست جام می زرد خواه، به دل خرمی را مدان از گناه. نشاط و طرب جوی و مستی مکن، گزافه مپندار مغزی سخن. وگر در دلت هیچ مهری علیست، تو را روز محشر به خواهش ولیست. هوا را مده چیرگی بر خرد، چنان کن تو هر کار کاندر خورد. به دانش همیشه نگه دار دین، که بر جانت از دین بود آفرین. به مینو بدو رسته گردیم و بس، دری رستگاری جزو نیست کس. اگر در دلت زو بود هیچ زیغ، بدان کو بهشت از تو دارد دریغ. دلی شهریار جهان شاد باد، همه گفته من ورا یاد باد. جهاندار محمود جویای حمد،
کزو در همه دل بود جای حمد. سری تاج او شد ستون سپهر، همیشه ز فرش فروزنده مهر. خواب دیدن نوشین روان و به درگاه آمدن بزرجمهر. کنون در سخنهای بزرجمهر یکی تازه تر برکشایم چهر. نگر خواب را بیهوده نشمری، یکی بهره دانش ز پیغمبری. به ویژه که شاه جهان بیندش، روانی درخشنده بگزیندش. ستاره زند رای با چرخ ماه، سخنها پراکنده گردد براه. روانهای روشن ببیند به خواب، همه بودنی ها چو آتش در آب. شب خفته بود شاه نوشین روان، خرد پیر و بیدار و دولت جوان. چنان دید در خواب کز پیش تخت، برستی یک خسروانی درخت. شهنشاه را دل بیاراستی، می و رود و رامشگران خواستی. ابا وی بران گاه آرام و ناز، نشستی یکی تیز دندان گراز. نشستی و می خوردن آراستی، می از جام نوشین روان خواستی. چو خورشید برزد سر از برج گاو، ز هر سو برآمد خروش چکاو. چو خورشید رخشنده بنمود روی، جهان گشت یکسر پر از گفت و گوی. نشست از بری تخت خسرو دژم، از آن خواب گشته دلش پر ز غم. گزارنده خواب را خواندند، ردان را بری گاه بنشاندند. بگفت آن کجا دید در خواب شاه، بدان موبدان نماینده را. گزارنده خواب پاسخ نداد، کز آن داستانش نبود هیچ یاد. به نادانی آن کس که هستو شود، زوام نکوهیش به یک سو شود. ز داننده چون شاه پاسخ نیافت، پراندیشه دل سوی چاره شتافت. فرستاد بر هر سوی موبده، جهانجوی و بیدار دل بخرده. یکی بدره با هر یکی بار کرد، به برگشتن امید بسیار کرد. به هر بدره در درم 10,000، بدان تا کنند از جهان خواستار. گزارنده خواب دانا کسی، به هر دانش راه جسته بسی. که بگذارد و خواب شاه جهان، نهفته برآرد ز بند نهان. یکی بدره آگنده او را دهند، سپاس ز شاه جهان برنهند. به هر سو بشد موبد کاردان، سوار خوشیوار و بسیاردان. یکی از ردان نامش آزاد سر، ز درگاه کسری بیامد به مرو. برآمد همه گرد مرو و بجوست، یکی موبد دید با زند و اوست. همه کودکان را بیاموخت زند، به تندی و خشم و به بانگ بلند. یکی کودک مهتر اندر برش، پژوهنده زند و استا سرش. همه خواندندیش بزرجمهر، نهاده بران دفتر از مهر چهر. به دانش به از بچگان آمد و، ز تخم پژوهندگان آمد و. اینان را بپیچید موبد ز راه، بیامد بپرسید از آن خواب شاه. نویسنده گفت این نه کار من است، ز هر دانش زند یار من است. بیاموزم این کودکان را همه، برون زین نیارم زدن خود دمه. ز موبد چو بشنید بزرجمهر، برو داد گوش و برافراخت چهر. به استاد گفت این شکار من است، گزاریدن خواب کار من است. یکی بانگ برزد برو مرد اوست، که تو دفتر خیش کردی درست.
گران خوابها چون گزارش کنی؟ شکم گرسنه چون گوارش کنی؟ که با باد گردن برافراختی، گزاریدنی خواب را ساختی. فرستاده گفت ای خیردمند مرد، مگر داند او گرد خواری مگرد. مگر بخت این کودک افروخته است، ز تو نه که از دولت آموخته است. غمی شد ز بوزرج مهر اوستاد، بگو آنچه داری بدو گفت یاد. نگویم من این گفت جز پیش شاه، بدانگه که بنشاندم پیشگاه. بدادش فرستاده اسپ و درم، دیگر هرچی بایستش از بیش و کم. برفتند هر دو برابر ز مرو، خرامان چو در زیر گلبن تذر. چنان هم گرازان و گویان ز شاه، ز فرمان و از فر و از تاج و گاه. رسیدند جای کجا آب بود، چو هنگامه خوردن و خواب بود. به زیر درخت فرود آمدند، چو چیزی بخوردند دم برزدند. بخفت اندر آن سایه بوزرج مهر، یکی چادر اندر کشیده به چهر. هنوز آن گران مایه بیدار بود، که با او براه اندرون یار بود. از اندیشه دل نیامدش خواب، از آن کودک دانشی دل بتاب. نگه کرد پیشش یکی مار دید، که آن چادر از خفته اندر کشید. ز سر تا به پایش ببویید و سخت، شد از پیش او سوی برگ درخت. شمار سیاه بر سری دار شد، سری کودک از خواب بیدار شد. چو آن اژدها شورشی او بدید، بر آن شاخ باریک شد ناپدید. فرستاده اندر شگفتی بماند، فراوان بر او نام یزدان بخواند. به دل گفت کین کودکی هوشمند، به جای رسد در بزرگی بلند. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.